سلام بچه ها، خوش اومدید به کانال آشپزی ایرانی. امروز آموزش نان برگر داریم. قبل از شروع دستور من سابسکرایب کنید. تو بخش کامنت ها هر پیشنهاد، انتقاد و نظری دارید بهم بگید. و اگه لایک هم بزنید دیگه واقعا زیادی میشه. زیاد حرف نزنم، بریم برای شروع دستور. ابتدا نیاز داریم به 2/3 پیمانه شیر ولن به همراه 1 قاشق چایخوری شکر و 1 قاشق چایخوری خمیرمایه فوری. شیرتون حتما باید ولن باشه، چون اگه سرد یا گرم باشه خمیرمایه عمل نمیاد. در اونو میذاریم و اجازه میدیم تو دمای محیط 10 دقیقه استراحت کنه. آرد همه منظوره 2/1 پیمانه به همراه 1 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق چایخوری نمک و 1 دونه تخم مرغ متوسط. زمانی که خمیرمایه به عمل اومد، اونو به آردمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. مواد رو با همدیگه به مدت 1 دقیقه ورز بدید تا یه خمیر 1 دست به وجود بیاد. خمیر رو روی سطح صافی قرار میدیم و بهش 30 گرم کره بدون نمک که به دمای محیط رسیده رو اضافه میکنیم و شروع میکنیم به ورز دادن. خمیر رو به مدت 5 الی 7 دقیقه ورز میدیم تا دیگه به دستمون نچسبه. تو ابتدای ورز دادن شکل خمیر یکم عوض میشه و شما نترسید، به ورز دادنتون ادامه بدید تا یه خمیر 1 دست و نرمی به وجود بیاد. بعد از اتمام ورز دادن خمیر، اونو داخل ظرفی قرار میدیم، روی اون رو میپوشونیم و اجازه میدیم توی دمای محیط به مدت 1 الی 1.5 ساعت استراحت کنه. به محیطتون بستگی داره، اگه خنک باشه زمان بیشتری میبره تا حجمش 2 برابر شه. اینم از خمیر من که بعد از استراحت حجمش افزایش پیدا کرده. خمیر رو روی سطحی که کمی آرد پاچی کردیم منتقل میکنیم و با دستمون اونو پهن میکنیم. و شروع کنید به تقسیم کردن خمیر. بین 6 الی 8 قسمت میتونید اونو تقسیم کنید. 6 قسمت به نظر من کافیه، چون اگه 8 تا بزنید نوناتون دیگه خیلی کوچیک میشه. مثل تصویر شروع کنید به چونه گیری خمیرتون و اونو کاملا گرد و صاف کنید. چونه‌های خمیر رو با فاصله داخل سینی فری که روش کاغذ روغنی گذاشتیم قرار میدیم و با کف دستمون اون رو پهن میکنیم و با کمی روغن سطح خمیر رو چرب کنید. روی خمیر رو بپوشونید و مجددا اجازه بدید 1 تا 1.5 ساعت تو دمای محیط استراحت کنه تا حجمش 2 برابر شه. برای اینکه سطح نونتون براق شه، یه دونه تخم مرغ با 1 قاشق غذاخوری شیر مخلوط کنید و روی خمیرتون بمالید. شیر باعث میشه که بوی بد تخم مرغ از بین بره. شما حتی میتونید به تنهایی از آب یا شیر هم استفاده کنید. یعنی تخم مرغ رو میتونید حذف کنید و تخم مرغ باعث میشه که سطحش براق‌تر بشه و شکیل‌تر به نظر برسه. برای زیباتر شدن نون برگرمون میتونید از کنجد هم استفاده کنید. سینی رو داخل فرن با دمای 200 درجه سانتیگراد به مدت 10 الی 12 دقیقه قرار میدیم. حرارت فرن باید در بالا و پایین باشه. اینم از نتیجه کار.
این نون رو حتما درست کنید چون به نظر من طعم یه نون با کیفیت رو میده و کاملا نرم و لذیذه. نوش جانتون.